آیا تا به حال به این نتیجه رسیدید که وقتی میخواید کاری رو انجام بدید یا دعایی میخوانید یا عملی رو انجام میدید، اون عمل شما به واسطه هایی انجام نمیشه؟ امروز برای شما یه ختم گذاشتم که به اصطلاح قدیمی ها میگفتن ختم نفس گرمی، یا ختمی که سینه رو گرم میکنه برای اینکه شما بتونید در علوم غریبه دم نفستون و اون ذکری که میگید و اون دعایی که میخوانید گرم باشه. یکی از مهمترین و پایه‌ای ترین امور همین نفس گرم یا به اصطلاحاً فرکانس بالا در چاکرای چهارم و پنجم شماست. با من عزیزانی که واقعا میخوان در علوم غریبه پیشرفت بکنن، حتما و حتما این ختم بی‌نظیر رو که هر استادی حتی به شاگردش نمیده رو تا انتها همراهی بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجای از این گیتی که هستید به دور از مریضی، کجی و کاستی باشید و همواره تندرست. گرامیان، بارهای بار براتون این مطلب رو تکرار کردم، گرچه این مطلب یکی از آموزه ها و تجارب زندگی بنده است. به پدر و مادرتون و به بزرگترهاتون احترام بکنید. گرچه ما ایرانی ها و ما عزیزانی که در باستان ایران بودیم، کشورهایی که مخصوصا در خاورمیانه هستیم و حتی شرقی ها، به پدر و مادر و کانون بنیان کانون خانوادهمون احترام شدیدی قائل هستیم، ولی متاسفانه امروز یه مقداری کمرنگ شده. این رو در زندگیتون یادتون نره که سطحش رو ببرید بالا و دیگران به فرزندانتون هم آموزش بدید. همونجور که در ابتدای این برنامه به شما گفتم، شما وقتی میخواید یک عملی رو انجام بدید عزیزان، نیاز دارید به فرکانس بالا در چاکرا. چاکرای شما به هر دلیلی اگر مکدر بشن، یعنی به سمت تاریکی پیش برن، یا به هر دلیلی شما نتونید اون فرکانسی که نیاز دارید از اون رو به اصطلاح به عالم کائنات بفرستید و همچنین برای دریافت نمیتونید اون اثری رو که میخواید بگیرید. قدیم ها یک استاد وقتی که با شاگردش کار میکرد میگفت که باید، حالا به شاگردانشون، ما که لیاقت نداشتیم استاد داشته باشیم به هر ترتیبی، منتها بنده این رو از قدیم الایام عزیزانی که استاد داشتن و حالا اساتیدی که شاگرد داشتن من دیده بودم، میگن که شما باید ختم دم نفس انجام بدی یا ختم نفس گرمی. چرا ختم نفس گرمی؟ به خاطر اینکه اونها اعتقاد داشتن این نفسی که، این هوایی که از ریه شما برمیاد، این هرچه قدرتش بیشتر باشه به اصطلاح شما رو در نیل به اهدافتون و رسیدن به اهدافتون یاری میکنه و 100% هم درسته. منتها اونها اون زمان پین به این نبرده بودن که این از چه طریق میشه این عمل انجام بشه. خب امروز من برای شما میگم عزیزان، همونجور که من بارهای بار برای شما گرامیان این رو تکرار کردم و مکررن و به صورت پیاپی به شما گفتم، شما حتما برای اینکه در علوم غریبه بتونید پیشرفت بکنید نیاز به قدرت، بالانس و همچنین به اصطلاح اون کانون انرژی در چاکرای 4 و 5 هستید. مخصوصا عزیزانی که حالا در کانال های امثال کانال های ما هستن، اینها به شدت باید به این امر اشراف داشته باشه. گرچه من همیشه در ابتدای برنامه میبینید میگم به پدر مادرتون خدمت بکنه. خدمت به پدر مادر چاکرای 5 شما رو و همچنین چاکرای بیشتر چاکرای 4 شما رو قدرتمند میکنه. چرا؟ شما از غرور، منیت، از تکبر و از این مسائل دور میمانید و همچنین در چاکرای 4 شما به اصطلاح به سمت
نور پیش میرید. چاکرای چهارم شما قدرتمندتر میشه. این یکی از مهمترین و اساسی ترین چیزایی است که دوستانش کدوم رعایت نمیکنن و بارها به ما میگن آقا چقدر تو اول برنامه میگی چاکرای به پدر مادرتون خدمت بکنید. و این که اگر اشراف داشته باشن میدونن که اصلی ترین درس رو من در هر برنامه در اولش میگم. خب این رو پس رعایت بکنید. عزیزانی هم که حالا اینا رو که من میگم اینا عمومیه، قبل از این ختمه. عزیزان اگر میخواید چاکرای 4 و 5 مخصوصا قدرتمندی داشته باشید، فحش ندید، بد اخلاق نباشید، با حیوانات و همچنین خب انسان ها در درجه اولا مهربان باشید، بخشنده باشید، غیبت نکنید. اینا رو من بارها همیشه گفتم. یعنی ما بخوایم اصلاً به اون بپردازیم، کردار نیک در اصل اولش پندار نیک و گفتار نیک و کردار نیک، اینا رو داشته باشیم، همه این مجموعه ها رو که خب در قالب یک دین، حالا هر چی میخواد اسمشو بذارید هست. پس این رو یادتون نره. این یک مقدمه پیش گفتار بود برای اون عزیزانی که شاید نسبت به این مسئله زیاد اشراف نداشته باشن. خب بریم سراغ ختم بدون زیغ وقت، بدون اصطلاحاً اتلاف وقت، و وقتمون هم زیغ هست و کم هست. بریم ختم رو آغاز بکنم. عزیزان این ختم رو شما میتونید 3 تا 14 روز انجام بدید. اینی که عرض میکنم عزیزان، این ختم بسیار بزرگه. اگر خود شخص بنده مثلا حالا کسی رو داشته باشم که باش کار بکنم، برای همین نفس گرمی حداقل 6 ماه تا 1 سال روش کار میکنم، چون اصلی ترین مبحث هست. کسی که میخواد در علوم غریبه وارد بشه، اصلی ترین چیزی که فرکانس از او بیرون اصطلاحاً منتقل کننده فرکانس یک به اصطلاح ترانسمیتر است، زبان شماست، حنجره شماست و در نهایت چاکرای 4 شماست. پس این رو به این آسونی نگیرید. شما خیلی جاها نیاز به خواندن توکیل دارید، خیلی جاها نیاز به خواندن دعا دارید و این بسیار بسیار به شما عزیزان کمک میکنه. پس این رو یادتون نره. بسیار خوب. حالا مطلبی که باید به اصطلاح ختم رو داشته باشیم، بریم سراغ اون. این ختم رو عزیزان هم آقایان میتونن انجام بدن، هم بانوانیش فرقی نمیکنه، ولی همیشه بهتون توضیح دادم به خاطر اینکه بانوان در اون ایامی که ایام طبیعی ماهانشون هست یا پریودشون هست ممکن هست و این 100% به دلیل اینکه فعل و انفعالاتی در بدن خانم ها شروع میشه، اختلال در یک دست بودن فرکانس ایجاد میکنه و شما رو، ذهنیتتون رو، اعصابتون رو، تمرکزتون رو به هم میریزه. پس سعی کنید در اون زمان نباشید. آقایون هم که خب دیگه این مسئله رو ندارن، البته آقایون هم ثابت شده که مسئله رو دارن ولی به صورت دیگه. و هرچه تمرکزتون عزیزان بر رفتار و بر کردار و همچنین بر ختمتون بیشتر باشه، نتیجه گیری شما سریعتر و همچنین بدون نقص‌تر خواهد بود. برای این ختم عزیزان شما نیاز دارید به یک اتاقی که این اتاق حالا جدایی از جایی باشه که دیگران هستن. حالا من در ادامه به اصطلاح بقیه ختم رو بهتون میگم. تا اینجا رسیدیم عزیزان. اگر میبینین این کانال برای شما ارزشمنده و به اصطلاح ممکن از اون درس‌های بگیرید که حالا در جای دیگه کم هست یا نایاب تره، زحمت بکشید این کانال رو هم مورد حمایت خودتون قرار بدید، برای اینکه از طریق الگوریتم یوتیوب به دیگر جستجوگران و اونهایی که در این کانال ها جستجو میکنن نشون داده بشه، شاید بتونیم راه درست رو به این عزیزان برسونیم. و از طریق گذاشتن حالا 2 یا چند کامنت انگلیسی عزیزان برای ما و همچنین زدن گزینه لایک یا پسندیدن به کانال کمک بسیار بزرگی میکنه. عزیزانی هم که عضو نشدن یا سابسکرایب نکردن خوشحال میشیم عضو بشن و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بزنید، بگذارید روی همه. سپاسگزار میشم از عزیزانی که به کانال کمک میکنن با زدن گزینه‌های سوپر تانکس و به اصطلاح در خارج از کشور هستن. من بعدها این عزیزان رو با نام به شما معرفی میکنم تا انسان باید کار خوب رو معرفی بکنه و این دوستانی که به کانال کمک میکنن قدم بسیار بزرگ، هر چند اندک کمک بسیار بزرگی رو میکنم به کانال. سپاسگزار هستم که حامی کانال بشید. این کانال هیچ اسپانسری نداره و شما عزیزان هستید که تا امروز
این کانال رو زنده نگه داشتید. سپاسگزارم از حمایت بیکران و بی‌دریغ شما با لایک، کامنت و این مسائل. خب حالا میریم عزیزان، این ختم رو شما یا هفته اول یا هفته دوم در ماه قمری باید شروع بکنید. بهترین از هفته اول باشه روز یکشنبه یا دوشنبه یا پنجشنبه. فقط یادتون نره قمر در عقرب نباشد زمانی که شما میخواید ختم رو شروع بکنید. یعنی شما به محض اینکه میخواید ختم شروع بکنید اون روز نباید قمر در عقرب باشه یا فردای اون روز، یادتون نره، چون شما 24 ساعت یا 16 ساعت 17 ساعت تحت شعاع این به اصطلاح خانه ورود قمر در خانه عقرب هستید و این رو باید به دقت یادتون باشه. اگر حالا خط رو شروع کردید 2 روز 3 روز بعد قمر در عقرب بودش مشکلی نداره. عزیزان یادتون نره، من همیشه بهتون گفتم صبح قبل از شروع عمل همیشه چیکار بکنید؟ غسل و نیت انجام دهید. همیشه بهتون گفتم هر کاری که بنده گفتم یا حالا دیگران هم گفتم میتونید از این کار استفاده بکنید. من یه برنامه براتون گذاشتم، حمام آرزوها، اون رو برید نگاه بکنید. در انتهای همین برنامه میذارم تا بدونید قدرت آب چه هست و شما میتونید ازش چه بهره هایی بردارید. خب پس این رو هم متوجه شدید. عزیزان هنگام این عمل، در عمل شبانتون حتما باید لباستون سپید باشد. اما عمل به 2 قسم تقسیم میشه. یک قسم بعد از نمازه. خب عزیزانی که نماز ندارن یا والا به هر دلیل نمیخوان بخونن دیگه من نمیدونم، ولی عزیزانی که در دینشون نماز دارند و اینها بعد از هر وعده نمازشون این عمل رو بخونن و اونایی هم که حالا نماز دارن یا ندارن نمیخوان بخونن دیگه خودشون میدونن و من بر اونها هیچ گونه به اصطلاح تسلطی ندارم و همچنین نمیخوام روشون سرشون زور باشه، خودشون میدونن. بخونید خیلی موفق تر میشید در هر حال. خب اگر بعد از نماز بخونید این چیزی که هست، نمازتون رو خوندید، در همونجا این چیزهایی رو که میگم باید بخونید. 72 مرتبه چی میخونید؟ استغفار مخصوص. این رو به یاد داشته باشید. اگر یه بار دیگه من گفتم استغفار مخصوص، این رو همیشه دیگه تکرار نکنم. استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این استغفار مخصوص هست. خب این رو 72 مرتبه میخوانید. بعد عزیزان چه کار میکنید؟ سر به سجده میگذارید. میگید که یا رب نون والقلم ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا رب نون والقلم، یا رب نون والقلم ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم 21 مرتبه میخونید. این رو در سجده باید بخونید. بعدم که سر بلند کردید در طول روز قبل از ختم شبانتون هر چقدر میتونید عزیزان چی بخونید؟ آیت الکرسی بدون شماره، هر چقدر میتونید. حالا 30 بار، 10 بار، 20 بار، 400 بار، 1 بار، 2 بار، هر چه میتونید دیگه. این هیچ محدودیتی نداره. خب تا اینجا متوجه شدید. حالا میریم سراغ چی؟ حالا میریم سراغ شب، که شب باید شما عمل رو انجام بدید. این عمل عزیزان نیاز به بخور استارت داره یا بخور آغاز داره. بخور آغازتون چه هست؟ یه مقداری دانه اسپند به اضافه حالا این چیزهایی که میگم هر کدومش بود میتونید انجام. سمق عربی بود میتونید انجام بدید، کندور بود یا همون لبان اونسا بود میتونید انجام بدید. بعد خدمت شما عرض کنم سندروس بود میتونید انجام بدید. هر کدوم از اینا بود مشکل نداره. این یا داره حالا سمق عربی یا کندور یا سندروس، هر کدوم بود میتونید با دانه اسپند ممزوج بکنید. یه مقداری در همون ابتدایی که میخواد در اتاق شروع بکنید به عمل، این رو هم چیکار بکنید عزیزان؟ دود بکنید. خب حالا میریم قسمت اصلی. نیاز دارید عزیزان به چی؟ به اینکه وارد یک اتاقی بشید که در اونجا سر صدا نباشه و آرام باشه. و همیشه بهتون گفتم برای هر ختمی که از سمت من یا دیگران بهتون میدن، اول پاکسازی منزل، پاکسازی اتاق، پاکسازی خودتون. برای همین جریان من
رفع چسبک ماورایی رو در کانال رادیو ماورا گذاشتم که برید اون کانال رو هم داشته باشید. لینکش بر روی تصویر میاد و همچنین در دیسکریپشن و اولین کامنت همه ویدیوها موجود هست. بعد در همین کانال هم برنامه انصراف از ماورا هست و همچنین برنامه الافارید. این الافارید رو دست کم نگیرید عزیزان. من اولین نفری هستم در فضاهای مجازی که اینا رو به شما گفتم و ختمش رو دادم. هیچ کس نداده. هر کی هم بعد از ما بیاره بذاره مشخصه. من سال قبل این مباحث رو گفتم، چه در کلاب هاوس بوده چه قبل از اون بوده. در این حال چیزهای براتون گذاشتم در این کانال ها که به صورت رایگان که هیچ کس نه میدونه نه براتون گذاشته. بسیار خوب، حالا میریم سراغ چی؟ میریم سراغ به اصطلاح ختمتون. پس پاکسازی ها رو باید حتما در هر شرایطی هست قبل از انجام هر ختمی انجام داده باشید. وارد اتاق میشید و همیشه من گفتم اسراف و تحسین انجام بدید عزیزان. در مورد اسراف تحسین هم در کانال برنامه‌های خاصی هست، برید و ببینید. من حالا در مورد تحسینتون میگم. 21 آیت الکرسی، 7 بار سوره توحید باید بخونید، 7 سوره کوثر هست و حالا میتونید عزیزان به جای سوره توحید، یعنی 21 آیت الکرسی به جای سوره توحید و که میخواد بخونید، میتونید 7 بار سوره چی بخونید؟ تکویر هم بخونید، هیچ فرقی نداره، ولی راحت ترین حال همین حال است. 21 آیت الکرسی، 7 بار سوره توحید و 7 بار سوره کوثر به خودتون بدمید، انگار که مثلا دور خودتون فوت میکنید و به بدن خودتون دم کنید، فوت کنید، چوف کنید، هر چی شما مینامید. بسیار خوب. اسراف هم این هست دیگه، 3 حالا یا 7 مرتبه یا خیلی اگر تا حالا این عمل رو انجام نداده باشید 21 مرتبه، بستگی به ماهر بودن و انجام اعمال داره که اون کسانی که خب خیلی اسراف کردن تا حالا دیگه 3 مرتبه، اونایی که حالا کمتر 7 مرتبه، اونایی که اصلا تا حالا هیچ این کار رو نکردن، اسراف نکردن 21 مرتبه. خب من همون 3 مرتبه 7 مرتبه رو میگم، یا 3 مرتبه یا 7 مرتبه سوره چی میخونید؟ زلزال. به کلمه اشتاتن که رسیدید، اشتاتن رو 7 بار میگید. بعد از حالا 3 بار یا 7 بار هم میگید که ای عمار این مکان یا عمار این اتاق یا عمار این منزل، از این منزل با احترام خارج شوید، در عمل من فساد نکنید و تا زمانی که عملم به صورت موقت تمام نشده به منزل دوباره باز نگردید و عمل من رو خراب نکنید. بارک الله فیکم و علیکم. این رو هم حالا 3 بار میتونید تکرار کنید یا در 7 بار هر یک باری که خوندید 1 بار این رو که میگم تکرار کنید. بعد هم بگید به حق ملک تارش. این میشه اسراف شما عزیزان، زیادم سخت نگیرید. خب در این عمل اگر از شمع استفاده کنید خیلی بهتره، استفاده هم نکردید نور لامپ هم بود مشکلی نداره. اگر چاقوی مندل دارید بهتر، ندارید بازم اشکال نداره، هیچ فرقی نداره. چاقو رو داشتید به سمت خودتون میگذارید، اینجا میشینید، یه مقداری هم اینجا بخور میکنه. حالا بخور هم میتونستن قبل از این وارد اتاق بشید بخور کرده باشید داخل اتاقش، فرقی نداره. عمل رو شروع میکنید. من همیشه گفتم در هر عملی که به شما میگم ابتدا 14 صلوات مخصوص و 14 استغفار مخصوص بگید و همچنین در پایان عمل که قبل از اینکه از اتاق خارج بشید یا عملتون تمام شد دوباره 14 صلوات مخصوص رو بگید. صلوات مخصوص هم چه هست؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این صلوات مخصوصی که بنده به شما میگم. خب حالا میریم سراغ ختم. عزیزان دوستان، میبایست این چیزی که میگم رو انجام بدید. یه کاسه آب میارید، داخلش چند قطره گلاب میریزید و میذارید جلوتون. ابتدا چی میخونید؟ سوره الملک رو میخونید. 1 بار که میخونید در این آب میدمید. بعد میرید سراغ چه عزیزان؟ سراغ سوره یاسین. یاسین 7 مبین داره عزیزان. در هر مبین یاسین که رسیدید 21 مرتبه سوره چی میخونید؟ و شمس و دوباره در این آب میدمید. بعد از اینکه سوره یاسینتون تموم شد در آخرین مرحله چی کار میکنید عزیزان؟ میرید سراغ سوره قاف. سوره قاف رو هم میخونید. بعد از اینکه سوره قاف تموم شد
دست بلند میکنید به دعا و به همین صورتی که همیشه دعا میکنید و این دعایی که میگم رو میگید. اللهم یا علیم یا خبیر یا قادر یا متعال یا رب کل شیء یا قادر علی کل شیء یا رب الملائکة المقربین. به حق کاف و نون انما امره اذا، این کاف رو میتونید، حالا من نوشتم کاف، بذارید اینجوری بنویسم که بهتر است. به حق کاف و نون انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. عجبنا و اغثنا وارحمنا به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. حالا این رو من باید بالاتر می‌نوشتم ولی خب متاسفانه جا نیست. پس بعد از انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون میگین عجبنا و اغثنا وارحمنا به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم و 3 بار صلوات مخصوص میگویید. این عمل اینها رو هم که خوندید 3 بار این دعا رو عزیزان باید بخونید. این دعا رو 3 مرتبه باید بخونید و در اون آب بدمید. از اون آب هنگام خواب مقداری میخورید، به اصطلاح موقعی هم که میخواد بخوابید یه مقداری به صورتتون، روی سینه‌تون، اینها زیر گلوتون از اون آب میزنید دیگه. اون آب باید همونجا تموم بشه، نذارید برای فردا پس فردا. این رو عزیزان حتما انجام بدید. هرچه این ختم رو ادامه بدید بسیار بسیار برای شما قدرتمندتر خواهد بود. حتی 4 چله، حتی 5 چله، یعنی 5 تا 14 روز. اگر احیانا در زمانی که دارید ختم رو انجام میدید در رؤیاتون موجودیتی رو دیدید، حالا بزرگواری به شکل پیرمردی یا به شکل عزیزانی با دوستشون یا مثلا 3 نفری 5 نفری تعدادی به شما اومدن خلعتی دادن یا نوشیدنی دادن یا به شما غذایی دادن، با کمال میل بگیرید و مطمئن باشید که بسیار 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 از این عزیزان به شما در این امور نفس گرمی و همچنین بالا بردن فرکانس شما خیر و برکت خواهد رسید. عزیزانی هم که از این خط میخوان انصراف بدن یادشون نره 7 بار سوره توحید میخونید برای انصراف و 7 بار زلزال. در هر باری هم که خوندید میتونید بگید 7 بار بگید انصراف و انصراف و انصراف و انصراف و 7 بار تکرار کنید. انصراف دادم از این عمل و به واسطه این عمل هرچه وارد زندگی من شد و هرچه در این ارتباط باعث ارتباط من و دیگر عوالم شد، همه ارتباط ها قطع شود و هر موجودیتی وارد منزل و خاستگاه من شد به محل خودش بازگرده. من از این عمل انصراف دادم. بارک الله فیکم و علیکم. میتونید بعد از 7 بار سوره توحید 1 بار این رو بگید یا میتونید 7 بار بگید، خودتون میدونید، ولی انصراف و انصراف و انصرافش رو 7 بار در هر بار باید بگید. انشالله که عزیزان از این ختم بهره مند بشید. این ختم بسیار ختم عالی است، بسیار ختم گرانقدریه. ضمناً ای عزیزان میگن آقا ختم رو آسون بذارید. عزیزان من بارها گفتم اینجا آموزش علوم غریبه است، اینجا دکان نانوایی نیست که برید یه ساعت صف واسید بهتون نون بدن. ساده ترین دستورات رو بنده همیشه برای شما میذارم. پس قدر بدونید دیگه، اینقدر هم باور بکنید من آدم سختگیری نیستم و اگر بخواید به سختگیریش و به اون مسائلش برسید بسیار بسیار سختگیر هستم. پس سعی بکنید که این مسائلی که من براتون میذارم رو قدر بدونید، مخصوصا که به صورت رایگان در اختیار شما عزیزان قرار میدم. ضمناً امروز و فردا آخرین روز استفاده از تخفیف هست برای بسته هایی که داشتیم آموزش مقدماتی و راه میان بر. دیگه این امشب که حالا عزیزانی خرید کردن تا قبل از 12، فردا هم دیگه آخرین فرصت است و دیگه هم تمدید فعلا نخواهد شد. از اینکه با ما همراه بودید و 300 نشون داده سپاسگزارم. برای همه شما دعا میکنم، شما ما رو دعا بکنید و کانال لایو ماورا رو حتما سابسکرایب بکنید، در اونجا برای پرسش پاسخ میذاریم
و انشالله تا آموزش بعدی یا لایو بعدی، دادار پایدار یار و یاور شما گرامی است.